بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مبحث حقوق در اسلام و موضوع خودمان ارتباط مستقیمی دارد به حقوقی که از قرآن کریم و سنت پاک نبوی گرفته می شود. حقوقی که در واقع الله واحد عز و جل در قرآن کریم آنها را برای بندگانش معرفی فرمودند. حقوقی که الله واحد عز و جل در آیات متعددی در قرآن کریم ذکر فرمودند. اونجاست که آیات کریمه زیادی داریم در مورد حقوق مادر، آیات متعدد زیادی داریم در مورد حقوق همسر، در مورد حقوق خواهر و دختر و عمه و خاله و دیگر محارم و خویشاوندان، و در مورد تک تک این جزئیات در نشست‌های گذشته مسائلی به سمع حضور شما سروران گرامی رسانده شد و عنوان شد بر این که حقوق زنان در دین مبین اسلام در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی به روشنی بیان شده است و جای در واقع جدلی هم نیست. هر چقدر که کم و بیش در فضاهای مجازی، در رسانه ها و توسط افراد مغرض و دشمن با دین مبین اسلام در واقع افرادی دست به قلم می شوند و اینجاست که بر علیه دین اسلام مواردی بیان می کنند، می نویسند و تنها دشمنان در واقع مغرضانه این عمل می کنند تا اینکه مسلمانان را دچار تشویش اذهان کنند و یک سری شبهاتی در بین مسلمانان القا می کنند و چنین وانمود می کنند بر اینکه دین اسلام دین در واقع ستم و ظالمی باشد، دین ستمگری و ظالمی می باشد. دین اسلام دینی در واقع در جانب حقوق زنان، حقوق اونها را پایمال کرده و از این گونه در واقع شبهات، در صورتی که با مراجعه به قرآن کریم و به سنت پاک نبوی به این نتیجه می رسیم بر این که برعکس اون چیزی که گفته می شود، اون چیزی که در این قرآن کریم نهفته شده و اون چیزی که در این قرآن کریم نوشته شده روی هم رفته، به طور عموم همه حقوق انسان ها به طور عموم و علی الخصوص حقوق قشر زنان بیان شده است. در هیچ آیه‌ای از قرآن کریم مشاهده نمی شود که در واقع در اونجا حقی از حقوق زنان سلب شده باشد. پس توجه بفرمایید که دین اسلام دینی است که به طور کافی و وافی حقوق پیروان خودش داده است و علی الخصوص حقوق قشر زنان. به اینجا رسیدیم که بر این که یکی از مواردی که انسان به طور عموم در واقع از حق مهمی برخوردار باشد و اون حق آزادی و آزادگی، و این در راهنمودهای پیامبر علیه الصلاة والسلام و شاگردانش شاهد این مسائل می باشیم بر این که انسان به طور عموم چه مرد باشد و چه زن آزاد می باشند و یک فرد بایستی در واقع آزاداندیش باشد. و همانطوری که در نشست گذشته عرض کردم، آزادی به این معناست بر این که در واقع در چارچوب شریعت اسلامی باشد. آزادی به این معنا نیست که در واقع یک زنی این اجازه داشته باشد که در واقع در جامعه بی حجاب باشد، لخت و عریان باشد و الی آخره. این مغایرت است با قانون اسلام، مغایرت است با قانون انسانیت. اما امروزه متاسفانه در واقع در جوامع غربی شاهد این هم هستیم
بر این که با اینکه این جوامع غربی، این در واقع کشورهای غربی، هرچند که ادعای پیشرفت دارن میکنن و مدعی هستند که حقوق انسان ها در اونجا رعایت می شود، اما مشاهده می شود که در اونجا حقی برای زن قائل نیستند. اون حقی که در واقع یک زن بایستی از اون برخوردار باشد، حقی که پاک باشد و همون آزادی که یک زن در واقع در زندگی خودش داشته باشد. و اینجاست که مشاهده میکنیم در پاره از این کشورها یک زن از حق مشروع خودش که به عنوان مثال هم حجاب که باشد محروم می باشد. پس این سلب آزادی از یک انسان معتقد. زمانی که دین مبین اسلام بر این تأکید می کند که یک انسان آزاد است در مورد اعتقاد خودش، در مورد انتخاب مسلک خودش، اما مشاهده می شود بر این که در کشورهای در واقع غیر مسلمان این حق آزادی و این حق مشروع زنان مسلمان در واقع یا به طور عموم حقوق یک مسلمان در اونجا سلب می شود و این در واقع تجاوز بر همین قانون آزادی، این آزادی که دین مبین اسلام به اون دعوت می کند. اما متاسفانه همین جوامع غربی در واقع، همین کشورهای غیر مسلمان، اینجاست که از زن به عنوان یک پیام بازرگانی استفاده می کنند. اگر زنی در واقع در اونجا بخواهد با همان حجاب خودش زندگی کند و با همان حجاب خودش وارد در واقع دانشگاه ها و دیگر مراکز علمی شود، اونجاست که کم و بیش حداقل با یک سری در واقع سنگاندازی هایی در اونجا مشاهده می شود. در واقع اون طور که شاید و باید بر حسب میل خودش آزاد نمی باشد، بلکه به او طعنه هایی زده می شود. اما در همین جوامع می آیند و در واقع به زن را آزاد می گذارند که با همان لخت و عریانی که باشد از او به عنوان یک پیام بازرگانی استفاده کنند و فکر می کنند و ادعا می کنند که بله این حقی از حقوق زنان می باشند و بایستی آزاد باشد، و در مقابل یک سری شبهاتی بر دین مبین اسلام القا می شود که دین مبین اسلام حقوق زنان پایمال کرده. حالا چگونه پایمال کرده است؟ به خاطر این که در واقع این زن میخواهد که محجبه باشد، میخواهد که با حجاب زندگی کند. و اینجاست که فرمایش خلیفه دوم مسلمین فاروق امت رضی الله عنه و ارضاه چقدر جالب میفرمایند که متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرارا. پس اینجاست که فرمایش فاروق امت رضی الله عنه این است که چگونه شما میخواهید و به چه اجازه‌ای و با چه قانونی میخواهید که در واقع این آزادی مشروع و این حق انتخاب را از اونها سلب کنید و به بندگی و بردگی خودتان بکشانید، اونها را به بردگی خودتان در بیاورید، در صورتی که این انسانها آزاد آفریده شدند. الله ذوالجلال اونها را یک فرد آزاد آفریده است و به همان گونه که الله ذوالجلال همین بنده‌اش و مخلوقش او را به صورت فردی آزاد آفریده است و اینجاست که این انسان حق آزادی و آزادگی زیستن را در این دنیا به او بخشیده است. پس اینجاست که فرمایش عمر رضی الله عنه به چه قانونی شما میایید همین حقی که الله واحد عز و جل برای این افراد قائل فرموده شما از اونها را در واقع سلب میکنید. مورد سومی که باز هم یکی از حقوق مهمی که در دین مبین اسلام
برای بشریت به طور عموم قائل شده است اینجاست که حق مساوات یعنی این که در واقع انسانها نسبت به همدیگر برابری دارند. انسانها در واقع همه از یک حقوقی برخوردارند و اینجاست که الله واحد عز و جل می‌فرمایند ان اکرمکم عند الله اتقاکم، گرامی ترین شما نزد خالقتان، نزد آفریدگارتان پرهیزگارترین شما می باشد. پس ملاک و معیار در باب افضلیت اینجاست که قشر زن بودن و یا قشر مرد بودن نیست. پس ما نمی توانیم در واقع یک مردی را بر یک زنی ترجیح بدهیم و افضلتر بدانیم مگر به تقوا. حتی یک مردی بر مرد دیگری و یا زنی بر زن دیگری و یا اینکه مرد بر زنی، نمی توانیم ما در واقع این افضلیت و قائل باشیم مگر به تقوا. پس ملاک و معیار تشخیص افضلیت تقوا می باشد و فردای روز قیامت چه بسا افرادی از قشر مردان در اونجا پروندهشان سیاه می باشد، شرمنده خالق می باشند و در مقابل چه زنان پاکی هستند که با پرونده سفید وارد بهشت برین می شوند. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن. توجه فرمایید، هر کسی که عمل نیکی انجام دهد اون نزد الله واحد عز و جل مقرب می باشد، اون نزد الله واحد عز و جل عزیز می باشد. من عمل صالحا من ذکر او انثى و هو مؤمن. قید مؤمن در آیه ذکر شده. شخصی که یک عمل صالحی انجام دهد در صورتی که مؤمن باشد، حال این شخص مرد باشد و یا زن باشد، رستگار است. پس ملاک و معیار در این گونه موارد در واقع تقوا می باشد، نه چیزی دیگری. از این بابت اینجاست که یکی از فرمایشات نبوی علیه الصلاة و السلام، یکی از خطبه های مهمش چنین است که می‌فرمایند لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لأحمر علی اسود ولا لأسود علی احمر الا بالتقوى. یک قاعده کلی رسول الله علیه الصلاة و السلام ترسیم فرمودند، یک قاعده کلی برای پیروان خودش مشخص فرموده علیه الصلاة و السلام، اینکه افضلیتی نیست برای یک عربی بر عجمی، افضلیتی نیست برای عجمی بر یک عربی، افضلیتی نیست در زمینه رنگ پوست، افضلیتی نیست برای اینکه این سیاه است و این سفید است و این سرخ و این دیگر رنگ ها. افضلیت الا بالتقوى. توجه فرمودید؟ بلال حبشی رضی الله عنه، اون سیاه پوست، در واقع سیاه پوستی که رسول الله علیه الصلاة و السلام در مورد او فرمایشاتی دارند. بلال رضی الله عنه یکی از افرادی که به عنوان مؤذن رسول الله علیه الصلاة و السلام معروف و زبان زده عام و خاص می باشد. پس اینجاست که با توجه به آیات کریمه قرآن کریم و با توجه به روایت هایی که داریم، اینجاست که فقط افضلیت برمیگردد به تقوا. و چقدر جالب که رسول الله علیه الصلاة و السلام در زمینه حقوق، برای اینکه این مردم به طور عموم با یکدیگر مساوی‌اند، حقوق اینها یکی می باشد. حتی رسول الله علیه الصلاة و السلام در مورد
دختر گرامی خودش فاطمه الزهرا رضی الله عنها چقدر فرمایش جالبی می‌فرمایند، تا این که در واقع پیغامی باشد برای بشریت به طور عموم و علی الخصوص برای مسلمانان، برای اینکه حقوق بایستی رعایت کرد. در زمینه حقوق نبایستی فردی بر فرد دیگری ترجیح داد. زمانی که قضیه حقوق باشد، اونجاست دیگر این نیست که این خواهر من است، این برادر من است، این پدر من است، این در واقع اهل و خویشاوندان است و این بیگانه است. یک سری قوانینی داریم که وقتی که حق عام باشد، در اونجا بایستی که عدالت مرسوم باشد. زمانی که یک حق به جامعه در واقع تعلق داشته باشد، اینجاست که بایستی که حقوق به طور عموم در نظر گرفت. و اینجاست که رسول الله علیه الصلاة والسلام می‌فرمایند لو ان فاطمه بنت محمد سرقت لقطعت یدها. چه افرادی در واقع به عنوان یک فردی که شیئی را به سرقت میبرد، به عنوان یک دزد، اینجاست که در شریعت اسلامی حکم شریعت اسلامی در مورد افرادی که دزدی میکنند، اشیاء مردم را به سرقت میبرند، تجاوز و تعدی میکنند به حقوق مادی دیگران، این است که از قضاوت‌های دین مبین اسلام برای این که در واقع این امر دزدی و سرقت را کمتر کند، کمرنگتر کند، اینجاست که حکمی صادر میکند که دست دزد بایستی چه قطع شود. مواردی پیش آمد برای این که در واقع به نزد رسول الله علیه الصلاة والسلام گزارش داده شده که بله این گونه موردی هست و فلانی دچار دزدی شده است، و بعضی از صحابه رضی الله عنهم که میخواستند که شفاعت کنند که رسول الله علیه الصلاة والسلام این شخص را از اجرای حق و حقوق و قصاص که اون را معاف دارد، اما فرمایش دادند که اگر فاطمه که دختر من هم باشد چنین تعدی و تجاوزی در حق دیگران داشته باشد، دست او را قطع میکردم. و این در واقع این قانون زیبایی که در دین مبین اسلام ترسیم شده است و برمیگردد به رعایت حقوق، و هر چقدر که حقوق رعایت شود در جامعه اسلامی، اون جامعه سالم و پاکی خواهد بود. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.